قصه عطاری کیسنگ ترازوی او گل سرشوی بود و دزدیدن مشتری گلخار از آن گل هنگام سنجیدن شکر دزدیده و پنهان. پیش عطاری یکی گلخار رفت تا خرد ابلوج قند خاص زفت. پس بر عطار طرار دودل موضع سنگ ترازو بود گل. گفت گل سنگ ترازوی من است، گر تو را میل شکر بخریدن است. گفت هستم در مهمی قندجو، سنگ میزان هر چه خواهی باش گو. گفت با خود پیش آن که گل خور است، سنگ چه بود گل نکوتر از زر است. همچون دلاله که گفت ای پسر، نو عروسی یافتم بس خوب فر. سخت زیبا لیک هم یک چیز هست، کان ستیره دختر حلواگر است. گفت بهتر این چنین خود گر بود، دختر او چرب و شیرین تر بود. گر نداری سنگ و سنگت از گل است، این به و به گل مرا میوه دل است. اندران کفه ترازو ز اعتداد، او به جای سنگ آن گل را نهاد. پس برای کفه دیگر به دست، هم به قدر آن شکر را می شکست. چون نبودش تیشه‌ای او دیر ماند، مشتری را منتظر آنجا نشاند. رویش آنسو بود گلخور ناشکفت، گل از او پوشیده دزدیدن گرفت. ترس ترسان که نباید ناگهان، چشم او بر من فتد از امتحان. دید عطار آن و خود مشغول کرد، که فزونتر دزد هین ای روی زرد. گر بدوزی و از گل من میبری، رو که هم از پهلوی خود میخری. تو همی ترسی ز من لیک از خری، من همی ترسم که تو کمتر خری. گرچه مشغولم چنان احمق نیم، که شکر افسون کشی تو از نیم. چون ببینی مر شکر را زازمود، پس بدانی احمق و غافل که بود. مرغ زان دانه نظر خوش می کند، دانه هم از دور راهش می زند. که از زنای چشم حظی می بری، نه کباب از پهلوی خود می خری. این نظر از دور چون تیر است و سم، عشقت افزون می شود صبر تو کم. مال دنیا دام مرغان ضعیف، ملک عقبا دام مرغان شریف. تا بدین ملکی که او دام است جرف، در شکار آرند مرغان شگرف. من سلیمان می نخواهم ملکتان، بلکه من برهانم از هر حلکتان. کین زمان هستید خود مملوک ملک، مالک ملک آن که بجهید و زهولک. بازگونه ای اسیر این جهان، نام خود کردی امیر این جهان. ای تو بنده این جهان محبوس جان، چند گویی خیش را خواجه جهان.